تهران پایتخت قجری شد. شهر زیبایی که در دامنه‌های البرز غنوده بود، محل آمد و شد ایرانیان گشت. پایتخت، پایتخت ایران، تهران شد پذیرای مهاجران. مهاجرانی که بعد از گذشت چندین سال، اکنون خود صاحب خانند. اینجا تهران است. به سال 1384 با جمعیتی بیش از 10 میلیون نفر، شهری که به واسطه وسعت و جمعیت خود نیازمند اندیشه و تدبیری است ژرف در جهت پاسخگویی به نیازهای شهری شهروندانش، و هستند مردان و زنانی از جنس ایران زمین که همت و سعی خود را بر آن داشتند تا گوشه ای از مشکلات این نبر شهر را راه حلی یابند. حدوداً اواخر سال 80 بود که پروژه مطالعه و طراحی سرویس‌های بهداشتی شهری از طرف سازمان زیباسازی شهر تهران به مؤسسه مشاور پارس‌طرح ارجاع شد. ابتدا یک تیمی از متخصصین زبده رشته‌های مختلف که به نحوی مرتبط بودن ما موضوع رو گرد هم آوردیم و از این تیم خواستیم که در ابتدای کار یک مطالعه دقیق برای معضلات و مشکلات موجود در سرویس‌های بهداشتی شهر تهران به عمل بیاره. ما می‌خواستیم که از طریق شناسایی مشکلات و معضلات به راه حل‌هایی در طراحی برسیم که مسائل سرویس‌های بهداشتی شهری رو به حداقل رسونده و از اون طرف بالاترین حد کیفیت خدمات رو به شهروندان ارائه کنه. یه گروهی از متخصصین میکروبیولوژیست، الکترونیک، مکانیک، طراحان صنعتی، مهندسین معمار، مهندسین سازه، یک تیم ورک کامل رو تشکیل دادیم. آره ولی رمپو با این قیاس نکنه. یه دونه بره چجوری بره همین مردونه هم تو زمینه. وسط باید بیاد. مطالعاتی که انجام شده بود رو تطبیق دادیم با واقعیت‌های فیزیکی و یک سری ابزارها ساختیم که مشکلاتی که موجود بود حل کنه. این مشکلات شما تقریباً در چند گروه عمده طبقه بندی کردیم که به عنوان مثال میشه مثلا از مشکلات مربوط به آلودگی محیط‌های سرویس بهداشتی عمومی، مثل آلودگی نقاطی که تماس داره با استفاده کنندگان یا آلودگی شیرالات نام برد. شیرهای روشویی یکی از مواردی بودند که در مطالعات نشون داده شد آلودگی رو از دستی به دست دیگه منتقل میکنن. ناچاراً حذفشون کردیم، یعنی به سمت شیرهایی با چشم الکترونیک پیش رفتیم که بدون تماس میتونه از اونها یوزر استفاده بکنه. همینطور در مطالعات مشخص شد که صابون جامد یکی از موارد انتقال باکتری ها و انگل ها از دستی به دست دیگره، بنابراین اون رو حذف کردیم. مسئله دیگه بحث سوء استفاده افراد نابهنجار از فضاهای سرویس های بهداشتی هستش. به طور مثال برای کنترل ورودی سرویس ها که نیاز بود به کنترلش برای محافظت سرویس از سوء استفاده هایی مثل استفاده متادا یا کارتون خواب ها یا دختران فراری،
مجبور بودیم یک دستگاه اکسس کنترل بسازیم. این دستگاه اکسس کنترل 100% در ایران طراحی و ساخته شد و این خاصیت رو داشت که امکان استفاده در زمان محدودی رو از سرویس میداد. علاوه بر این دستگاه رفتارهایی رو که ممکن بود یوزرها از انجامش به صورت طبیعی سرباز بزنند رو به صورت اتوماتیک انجام میده و دیگه نیازی به توجه یوزر نیست. مثلا سیفون به صورت خودکار عمل میکنه در هر حالتی، چه موقعی که زمان تموم بشه، چه موقعی که یوزر بخواد از سرویس خارج بشه، سیفون به صورت خودکار عمل میکنه. یکی از رویکردهای ما استفاده از انرژی‌های سبز بود. برای رسیدن به این منظور و صرفه‌جویی در مصرف گاز شهری و همینطور کاهش گرفتاری با تأسیسات شهری، از انرژی خورشیدی برای گرم کردن آبمون استفاده کردیم و آب گرم رو در همه ساعات روی 30 درجه تأمین می‌کنیم. تمام قطعاتی که توی سرویس به کار رفتن ضد وندال یا وندال پروف طراحی شدن به گونه‌ای که ضربه، خراش، خط روشون هیچ اثری نداره. درهای واحدها همینطور و داخل دیوارهای واحدها به همین شکل با رنگهای تیره و کاشی‌های تیره پوشیده شدن. غایت هدفمون این بود که با استفاده از پیشرفته‌ترین تکنولوژی‌هایی که در دنیا وجود داره بتونیم نیازهای بومی و محلی خودمون رو برطرف بکنیم.